درود، وقتتون بخیر. امروز 20 نوامبر 30 آبان ماه در خدمتتون هستم. چهارشنبه هم هست. بریم ببینیم که بعد از حالا سود دیروز بیت کوین چه اتفاقی واسش افتاده. من قبلش فقط بخوام یه سری اخبار رو روی بیت کوین واسهتون حالا بگم که به چه صورتی بوده. خب ما الان داریم میبینیم که یه جور توی حالا حوزه کریپتو بین دولت ها حالا رقابتی افتاده که کی میخواد اون تاج و پادشاهی مثلا کریپتو رو بذاره روی سر خودش، که حالا یه جور قدرت کریپتو رو در دست بگیره. روسیه دیروز یه سری مالیات برای ترید و حالا استخراج و جایی که توی کریپتو هست اعمال کرده. سختی استخراج بیت کوین هم دیروز به بالاترین حد خودش رسید و یه رکورد جدیدی رو زد. و از طرف دیگه هم مدیر عامل کوین بیس، فکر کنم اگه اشتباه نکنم آقای برایان، با رئیس جمهور دونالد ترامپ، حالا رئیس جمهور جدید آمریکا دونالد ترامپ، یه دیداری داشتن که راجبه حالا موضوعات کریپتو بخوان یه صحبتی رو انجام بدن که حالا سمت صعود رو به خودش دیده فعلا. و از طرف دیگه هم دیروز حالا توی اخبار اگه دیده باشین، دونالد ترامپ و ایلان ماسک یه حالا پرواز کوچیکی داشتن به سمت جایی که حالا استارشیپ قرار لانچ بشه. و از زمان انتخابات تا الان ما میبینیم که این حالا رابطه ایلان ماسک و ترامپ مثل که خیلی نزدیک شده. این چه تأثیری توی بلند مدت میتونه روی کریپتو داشته باشه رو باید یکم بیشتر بهش توجه کرد، چون حالا ایلان ماسک موضع خودش رو قبلا گرفته، ما یه دیدی ازش داشتیم، ولی خب ترامپ جدید اومده. قبلا حالا خیلی روی کریپتو مانور نمیداده، ولی الان با وجود ایلان ماسک که ما دیدیم میتونه چه تأثیری داشته باشه روی دوج کوین، چه تأثیری گذاشت رو کوین های دیگه، چه تأثیری گذاشت. این میتونه یکم واسه ما مهم باشه. این خلاصه چکیده اخبارایی بود که روی کریپتو بود و به نظر من جمع کل اینا بود که بیت کوین دیروز تونست تا یه حدی حالا 94,000 تا پامپ کنه رو به بالا. امروز رو بخوایم چارتش رو نگاه کنیم ببینیم چه حرکتی ها داره واسه ما میزنه. مثل روزهای قبل هیچ تغییری نکرده، هنوز همچنان همون جوری هست. من یه دیده مثلا رنجی میتونستم داشته باشم، ولی اگه اخبار مثبت باشه همینجور میتونه شیب برداره و دیدمونم سودی بکنه. فاصله ها رو من دیروز بهتون گفتم، یکم فاصله زیاده. شیبا هم که تقریبا الان میشه گفت صاف شده، ولی هنوز اگه دقت کنیم نوکشون یکم رو به بالا هست. ما داخل یه کانالی هم هستیم، من ایچیموکو رو هم خاموش کنم. ما داخل یه کانالی هم هستیم که میدلاین کانال رو به بالا شکست. قدرت خوبی هم داشت. بعد از شکستش حالا یکم شادو زده، ولی میتونه تا سقف کانال ما که اینجاها میشه محل تلاقی ما 130 تا، میتونه یه حرکتی رو داشته باشه واسه ما. من یه چیزی هم اینجا یه چکی بکنم، یه 17 تا کندل اینجا، یه 17 تا یه دوجی بوده، یه 26 تا، یه 33 تا هم که اینجا، یه 52 تا هم بذار ببینیم که اینجا بوده که روند سودی کرده. خب از تحلیل زمانی ما گذشته که من بخوام واسهتون پیش بینی کنم، یه 62 هم یه نگاهی بندازیم، بدی نیست. یه 62 هم یه نه اینجاها ببینید، اینجا که من واسهتون حالا علامت میزنم، بذاریم دوش کنم. فقط ما توی حالا 2 ساعته بخوایم ببینیمش، اینجا شاید حالا یه اگه روند سودیه اینجا یه روند رنج یا قرمزی یا به خودش ببینه نزولیشه، اگه نه مثلا یه کندل دوجی بزن. پس تا اینجا رو، تا این حد فاصل رو که میشه خودش 3-4 تا کندل میتونه سودی باشه. اینجا که مثلا برسه به این سقف ما، اینجا محل تعلاقی زمانی ما میشه مثلا یه تحلیل زمانی یا در نظر داشت واسش. میشه 6 جانوری. الان ما 20 نوامبریم، 1 ماه دیگه تقریبا، آره تقریبا 1 ماه دیگه میشه. پس واسه ما بریم تایم روزانه رو بخوایم یه نگاهی بندازیم، وارد منطقه اشباع شده. فاصله خطوط با هم خوبه، فاصله کندلا با اب و خطوط 60 93 و کی جنسن زیاد شده. شیب رو به بالاشون رو دارن هنوز. وقتی ما رسیدیم به سقف هفتگیمون قاعدتا یکم فشارمون کم شده، کندلا دوجی شکل شدن و ضعف روند رو نشون دادیم. اگه میخوایم بشکنیم
باید یه کندل خیلی بزرگ زده شه که گرفتنش میتونه سخت باشه. بعد رفت تایم پایینتر دید که حالا شرایط به چه صورتیه. ولی کلیاتش اینه که ما توی روند صعودی هستیم، اما این روند صعودی بعد از خوردن به این سقف یکم روندش کند شده یا حالا وایساده. دو حالت داره، یا قوی بشکنه بره بالا، یا تنکانسن بره شکارچی انجام بده، بره پشت کندلا و رو به پایین حرکتشون بده. رو به پایین حرکتشون بده تا کجا احتمال داره؟ یه لول 75 تاست، یه لول دیگه مونم 80500 تاست که میتونه واسه ما انجام بده. پس اگه پرقدرت شکست رفتن رو به بالا که خب هیچی. اگه نه تنکانسن بره کندلا نگه داره، خطوط بهش برسن، بعدا حرکت کنه، یا مثلا بخواد یه اصلاح انجام بده. این شد بیت کوین ما توی 4 ساعته. بریم ببینیم چی کار میخواد بکنه. اینجا سنوکو بی و سنوکو آ، اسپن بی و اسپن آ رو به بالا دارن یه حرکتی ها میزنن. ولی اگه دقت کنید اینجا اسپن آ یه جور داره صاف میشه، اسپن بی یه جور داره میاد بالا. اینجا میتونه یه محل تلاقی واسه اینا باشه که بعدا یه حالت نزولی ها به خودشون ببینن. یه همچین حالتی ممکنه اتفاق بیفته. ولی اگه اتفاقا بیفته یا حالا بعد نسبت به شرایط یا میتونه خیلی ضعیف باشه یا میتونه خیلی قوی باشه. چون اسپن بی ما قاعدتا بلند مدت تر رو داره به همون نشون میده. این دو حالت رو میتونه واسه ما داشته باشه، یا خیلی ضعیف باشه و مثلا روند نزولی نباشه، یا خیلی قوی باشه و یه اصلاح خیلی قوی داشته باشیم. خط 93 ما فلت شده، روی 80,000 تا فلت شده. اینجا یه بیس قوی واسه ما ساخته. من اینجا رو یه ناحیه در نظر بگیرم که تایم پایینتر بهش نگاهی رو داشته باشیم، خیلی میتونه واسه ما خوب باشه. من ناحیه رو یه کوچولو کوچیک‌ترش کنم، از پایینم یه کوچولو کوچیک‌ترش کنم. اینجا میتونه یه ناحیه خوب باشه. الان چی داریم میبینیم؟ الان داریم میبینیم که هنوز وارد منطقه حالا زون مورد نظر ما نشده، بالا 25 نیومده، ولی آروم آروم شیبش داره میخوره. نسبت کندلای قرمز به 100 زیاده توی یه روند سودی. ضعف ما داریم میبینیم فعلا. حمایت دارن میشن کندلا از کیجنسن و تنکانسن. خطوط هم دارن همراهیشون میکنن، ابرم داره همراهیشون میکنه، تعادل برقراره، همه چی برقراره. 4 ساعته میتونه صعود رو بهمون بده، به شرطی که کندلا همینجوری باشن و حالا اخبار مثبت باشه. در غیر اون صورت میتونه اینجا رنج بزنه و اون محل تلاقی که گفتم بهتون این اتفاق بیفته، رو به پایین تا اینجاها حرکت کنه. اینجا هم یه منطقه مهمه دقت داشته باشیم. ما مناطق صد راه بیت کوین رو هر بار داریم بیشتر میکنیم چون مناطق واقعا به نسبت زیاد میشه. این هم شد 4 ساعته ما. بریم 2 ساعته هم یه نگاهی بندازیم. اینجا همونجا بود که گفتم خلاف قاعده انجام شده، ولی تا ما سعودی هستیم. لازم نیست الان برگردیم بلند مدت، ولی برمیگردیم بالاخره. یا کف بیت کوینمون اینجا میبینیم یا حالا یه تاچی ها اینجا بالاخره ما داریم. اینو داشته باشید پس ذهنتون، ولی الان نه. یه سال دیگه، 2 سال دیگه، چند ماه دیگه فعلا روند سعودی هست. پس بریم نقدینگی رو جمع کنیم، بریم اشغالمون رو بکنیم، بریم گروهمون رو داشته باشیم، بعدا حالا یه سری هم به این منطقه میزنیم. الان چی داریم میبینیم توی 2 ساعته که 4 ساعتمون رو تکمیل کنه؟ اون تعادله که هست و داریم میبینیمش، همه چی نزدیک همه. یه جا اینجا 0 درجه شد، الان داره شیب برمیداره. ADX حجم نداره، این شیب باز داره نزدیک به 0 درجه میشه. ولی اگه حالا خطکش بندازید میبینید که هنوز یه شیب رو به بالایی داره. اگه بخواد بشکنه باید خطوط هم همراهش کنن، ابر هم همراهش کنه، چون ناحیه مهمیه واسه ما. 94,000 تا ببینید یه شادو هم زده حتی به نرفته، چون ناحیه مهمیه 94,000 تا. پس باید ابر هم همراهیش کنه. دیگه نمیتونیم بگیم حالا ما پیشواز خطوط همراهیش کنن بعدن ابرم میره. نه، اگه بخواد بره باید ابرم همراهش باشه. اسپن بی به خصوص باید این اتفاق واسش بیفته که همراهی کنه. در غیر این صورت من اینا فکر در نظر میگیرم و میتونم بگم که حالا در حدی نبوده که بخواد روند آنچنانی باشه، فقط اومده یه هیجانی نشون بده. از این طرف من بخوام یه چیز دیگه رو بهتون نشون بدم، اینجا که مثلا حالا اینجا بودیم، اینجا رو شکستیم، من یه چیز بندازم اینجا 30 تا میشده، تا کجا میشده؟ 26 تا. اینجا 26 تا بوده. بذارید من با این یکی بکنم بکشم بهتر بشه. ببین اینجا که شکسته این ناحیه ما رو تا اینجاها، من با اینکه نشون نمیده ببخشید، اینجا که ناحیه ما رو شکونده اینجاها میشده 26 تا. میبینید هم اب بوده، هم میگم هم اسپن آ بوده، هم اسپن بی. و زمانی که شکسته شده این اسپن ها هم، جفت اسپن ها هم حمایت کردن. پس اینجا هم اگه بخواد دقیق بشکنه بره بالا و حمایت اسپن ها رو ببینیم. همون سناریو 4 ساعت است. اگه حمایت بشه که داریم میبینیم حمایت فعلا شده، یعنی در این تایم
حمایت شده رو به بالا حرکت کنه لانگ خوبی میتونه بده به شرط پرقدرت بودن و حجم خوردن ایدیکس، نه غیر اون صورت بیاد اینجا ابرم که خدا رو شکر باری که از اینجا بره، نه بیاد از اینجا بره، بیاد 1000 لول داره که میتونه ردش کنه به پایین بره واسه ما. یه تایم دیگه بریم پایین تر. من چشم اچموکو رو خاموش کنم، کانال 1 ساعتمون رو یه اصلاحی داشته باشیم. این کانال 1 ساعتمونه که به نظر من واکنش خیلی خوبی داره نشون میده فعلا بهش. آنچنانی حالا نیست، رنج بالاخره نوسانه، من آنچنانی نمیبینم که بخوام در نظر داشته باشم. اینجا هم همونجا بود که گفتم میتونه مهم باشه، کف کانالمون شد، من قبلا نمیدونمش الان میبینم. حتی کف ابر اینجامون هم هست که فلتیه، اینجا خیلی ناحیه مهمیه، پس من اینو باید اصلاح کنم. جاش تغییر میکنه میاد اینجاها مثلا یه اینجا مثلا قرار میگیره، یکم تغییر میکنه. یعنی اون فلته اینجا یه حالا بیسی واسه ما تشکیل داده، من اینو حتی عقب‌ترم ببرم بهتر میتونه باشه واسه ما. سریعتر من بخوام واسهتون تیز کنم، یه ساعت رو حجم نداریم فعلا. کراس نزولی انجام شده ولی کندل رو به بالا حرکت میکنم، پس من الان کراس رو در نظر نمیگیرم. چرا در نظر نمیگیرم؟ چون اینجاها هزاران هزار کراس انجام دادم ولی خب معتبر نیستن الان، چون رنج خب کراس هم زودتر اتفاق میفته. فعلا شاید پرایس بیشتر بهمون کمک کنه و خود ابر و خطوط بلند مدت‌تر بیشتر بهمون کمک کنه. همه چیز سعودیه، ابر حالا روند کلی منظورمه که میگم سعودیه. ابر صاف شده، اسپن آ صاف شده رو به پایین داره یکم حرکت میکنه، اسپن بی هم فلته 6093 روی هم افتادن و فلت شدن، پس یکم ضعف روند رو ما داریم توی ایچموکو هم میبینیم، توی ایدیکس هم داریم ضعف روند رو میبینیم. فعلا داده آنچنانی به هم نمیده که بخوام تصمیم گیری کنم نسبت بهش. برم نقاط پیوت پوینت واسهتون بکشم. پیوت پوینتی که میتونیم حالا داشته باشیم به چه صورتیه؟ اینو قفلش کنم شاید. اینجا من اینو نمیذارم اینجا، بذارم دیگه، حالا بعدا تغییرش میدیم. پس اینو قفلش هم بکنم بعدا اذیت نشه. ببینید هرچی بریم بالاتر، اینو من چه یادم افتاد بهتون بگم، من 2 ساعت رو یه بار دیگه بیارم. هرچی بریم بالاتر، یعنی هرچی از اون اصلاح دورتر شیم، روندمون سعودی تر شه، بریم بالاتر، لولایی هم که اینجا اینجا هست خب قاعدتا بیشتر میشه و اون لولای پایینترمون سخت‌تر میشه و حالا دیرتر میشه گفت میتونیم بهشون برسیم، شاید مثلا هیچ وقت بهشون نرسیم. پس اینم باید در نظر داشت که مثلا این لول الان اومده دیگه، این لول اعتبارش رو تقریبا از دست داده، این لول اعتبارش بیشتر میشه، این اعتبار دار میشه، این یکی مثلا اعتبارش باز بیشتر میشه. بریم من بهتون سیگنال بدم واسه لانگ و شورت. واسه شورت اینجا رو فعلا بذاریم، واسه لانگ هم من بعد از سقف چیز میتونم بگم اگه پیشواز بخوایم بریم 5 دقیقه بخوام نگاه بندازم، 5 دقیقه اینجا خوبه، یکم بالاتر اینجا میتونه خوب باشه، 5 دقیقه است. واسه لانگ شورتش هم اوکیه. اینا نقاط پیوت پوینت ما بود. پس من اگه بخوام ببینم اینجوری میشه که ببین الان اینجا کراس نزولیه ولی کندل رو به بالا حرکت میکنه، ابرم قرمز، تناقض رو داریم ما عملا میبینیم توی نیم ساعته. پس داده ای به ما نمیده، من نمیتونم جهتی ها به خود چارت ببینم که بگم آره الان سعودیه. و نسبت به زمان و شرایط ممکنه تا شب این حالا تعادل بیشتر برقرار شه. الان داده آنچنانی بهم نمیده چون کراس نزولیه، میتونم مثلا از اینجا حمایتش رو به بالا بره بیان کراس انجام بدن، میتونه حمایت نشه برگشت بخوره بشکنه رو به پایین حرکت کنه. من اینم میتونم حتی بالاترم بیارم اینجا هم بذارم واسهتون، اینجا یکم ریسکی تر شه ولی میتونم بالاترم بذارم، مثلا بیاد چیز شه حمایت نشه، ولی اینم شاید حتی بالاتر ببرم بهتر بشه، امن‌تر بشه. اینجا هم مثلا میتونم بذارم ولی امنش دیگه بعد از 93500 تاست، 93400 تاست. پس حتما بیت های نگاهی بندازید لحظه که میخواد پوزیشنتون رو باز کنید، نگاه بندازید چون الان تناقض خیلی هست، تنش خیلی هست توی خود بیت کوین، خیلی هیجان زیاده توی هیچ مکان تناقض رو میبینیم، ریسک کلا بالاست. این الان شرایط رو بخوام ببینم ابر مثلا قرمز، اسپن بی فلته، از این ور 60 سعودی ان، کندلا از اینجا مثلا اومدن برن بالا به این 63 خوردن، میتونن حمایت نشن، اگه حمایت نشن بخوام برگردم مثلا از اینجا بشکنن، خب یه خلاف فایده صورت میگیره، شرایط نابسامانه، نمیشه واقعا نظر داد. اگه شرایط مناسب بود همه چی اوکی بود بعد از اینجا 92000 93000 تا واسه لانگ، قبلش هم واسه
حالا شورت 91665 میتونه خوب باشه. امیدوارم تحلیل واسط مفید بوده باشه. اگه از تحلیل خوشتون من میتونید لایک کنین. اگه نظر انتقاد چیزی دارین میتونید کامنت ها واسه من بنویسین. با سابسکرایب کردن تو میتونید از کانال یه حمایت خیلی بزرگی بکنین. اگه از تحلیل خودتون من جایی تو تحلیل بود که حالا فکر کردین میتونه بهتر باشه میتونید کامنت ها بنویسین. اگرم کلا خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنین. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. موفق و پیروز باشید.